مارس 1944 قلب آلمان نازی. مردی با لباس مبدل و مدارک جعلی از قطار پیاده میشه. این مرد وین کامندر هری دی هستش. فقط 4 روز از فرار بزرگش از اون تونل معروف جنگی میگذره و حالا در حالی که همه جاده ها رو بستن، اون داره آزادانه وسط خاک دشمن راه میره. اما قصه همینجا تموم نمیشه و آزادی هری خیلی دوام نمیاره. چند روز بعد اون پاش به یکی از سخت‌ترین اردوگاه‌های امنیتی آلمان باز میشه. یه ایستگاه آخر واقعی که اصلا شبیه زندان‌های معمولی نبود. سیستم حفاظتی اونجا اونقدر سنگین و بی‌انعطافه که نگهبانا خیلی رک به اسیرای جدید میگفتن حساب این مقر از بقیه جاها جداه. این ساختار طوری طراحی شده که خروج ازش غیر ممکنه. هری دی یکی از اولین اسیرهای جنگی بریتانیا بود. نازی‌ها فکر میکردن دیگه کارش تموم و جاش امنه، اما محاسبات دقیق اونا یهو به هم ریخت. بار اول با 17 نفر دیگه تونل کند و فرار کرد، ولی گرفتنش. بار دوم مدارک جعلی درست کرد و خیلی شیک و مجلسی از در اصلی پادگان زد بیرون، اما بازم لو رفت و دستگیرش کردن. توی لهستان حتی کارش به جایی رسید که مجبور شد از توی لوله‌های فاضلاب و توالت تونل بکنه، ولی بازم موفق نشد و دستگیرش کردن. آلمان نازی که دیگه کلافه شده بود، امن‌ترین اردوگاهشون رو ساختن و تمام زندانی‌های خطرناک و فراری‌های حرفه‌ای رو ریختن اونجا. اما هری دی باز هم کار خودش رو کرد و توی یه شب 76 نفر رو از طریق یه تونل فراری داد. ولی نکته عجیب و بی‌سابقه ماجرا اینجاست. هری دی تنها اسیر بود که آلمانی‌ها به خاطر فرارهای پشت سر همش براش استثناء قائل شدن و فرستادنش به اون اردوگاه فوق امنیتی و قرنطینه مطلق. باورتون میشه سیستم آلمان تمام پروتکل‌های عادی رو برای مهار کردن این یه نفر کنار گذاشت. این نبرد هوش و اراده بین هری دی و طراحان اون سیستم امنیتی پیچیده تا آخرین روزهای جنگ ادامه داشت. تقابلی که در نهایت سرنوشت کاملا متفاوتی رو برای هر دو طرف رقم زد و پروندهشون رو به جایی کشوند که هیچ کدوم تصورش رو هم نمی کردن. واقعا یه انسان چند بار میتونه از زندان فرار کنه و وقتی هیچ میلی نمیتونه تو رو نگه داره، اون وقت چیکار میکنی؟ نه نوامبر 1918 دریای شمال، یه جایی نزدیک تنگه جبل طارق. آخرین روزهای جنگ جهانی اوله و یه ناو جنگی غول‌پیکر بریتانیایی به اسم HMS بریتانیا داره برای خودش گشت میزنه. رو عرشه این کشتی یه ستوان 20 ساله و کله شق تفنگدار دریایی به اسم هری میلویل آرباتنات دی ایستاده. درست تو همون لحظه‌ای که یه اژدر از زیردریایی‌های آلمانی، یعنی همون یوبوت‌های معروف، صاف میخوره به شکم کشتی. اژدر بخش زیرین کشتی رو هم در هم میکوبه. کشتی بلافاصله شروع به کج شدن میکنه و شعله‌های آتش، موتورخونه و بخش مهندسی رو هم در بر میگیره. یه سری از خدمه اون پایین تو تله گیر افتادن و راه فرار هم ندارن. اما هری دی چیکار کرد؟ مثل بقیه فرار نمیکنه و صاف میزنه به دل دود آتش. میره اون پایین و 3 نفر رو که توی یه بخشی در حال غرق شدن و پر از آب گیر کرده بودن یکی یکی میکشه بیرون. خسته میشه اصلاً. برمیگرده روی عرشه، یه نفسی تازه میکنه، دوباره شیرجه میزنه اون پایین و 2 نفر دیگر هم نجات میده. کشتی بریتانیا دقیقاً 2 روز قبل از تموم شدن جنگ و اعلام آتش بس غرق میشه. از بین 712 نفر خدمه 50 نفر کشته میشن، ولی هری دی که 2 بار رفته بود تو دل طبقات در حال سوختن، جزو آخرین نفراتیه که از کشتی در حال غرق شدن میاد بیرون. به خاطر این شجاعت بی‌نظیرش تو سن 20 سالگی مدال آلبرت رو بهش میدن که بالاترین نشان شجاعت بریتانیا برای نجات جون انسان‌ها بود. این مدال سالها بعد تبدیل شد به نشان معروف صلیب جورج. جالب اینجاست که اسم هری جزو معدود آدم‌های تاریخی که هم این نشان و هم نشان خدمت متمایز رو روی سینه‌اش داشته. اما داستان هری اینجا تموم نمیشه.
تو فاصله بین دو جنگ جهانی هری میره دنبال یادگیری پرواز. اونقدر کارش درست بود که میشه یکی از تاپ‌ترین خلبان‌های نمایش‌های آکروباتیک نیروی هوایی سلطنتی بریتانیا و توی نمایش‌های هوایی هندون حسابی گرد و خاک میکنه. تو اون دنیای کوچیک خلبانی همه هری رو به 2 تا چیز میشناختن. اول سیبیل خاص و باحالش، دوم اینکه اصلاً و ابداً جلوی هیچ هواپیمای جدید، هیچ افسر مافوق و هیچ قانون و تفسیری کوتاه نمی اومد. یه آدم کاملاً کله شق و قانونگریز که برای هیچ کس تره هم خورد نمی کرد. سپتامبر 1939 دوباره شیپور جنگ نواخته میشه. هری حالا 40 سالش شده و با درجه وینگ کامندر که چیز معادل سرهنگ دوم خودمونه، فرماندهی یه اسکادران از بمب افکن‌های سبک بریستول بلنهایم رو تو منطقه نورفولک تحویل میگیره. درست 6 هفته بعد از شروع جنگ تو 13 اکتبر 1939 هری میزنه به دل خطر. اون توی ارتفاع خیلی کم پرواز میکنه تا یه مأموریت شناسایی خطرناک رو درست روی سر تأسیسات آلمانی ها تو نزدیکی ویلهلمسهافن انجام بده. اما شانس باهاش یار نیست و پدافند ضد هوایی آلمان هواپیماشو سرنگون میکنه. قبل از اینکه شب فرا برسه هری اسیر میشه. بله، اون یکی از اولین اسرای بریتانیایی کل جنگ جهانی دوم بود. بمب افکنش توی روستای کوچیک سقوط میکنه و کشاورزای محلی آلمانی هری و 2 تا خدمه دیگش رو از لای آهنپارا میکشن بیرون. یکی از همرزمهای هری شدیداً زخمی شده بود. اینجا مرام معرفت هری رو ببینید. با اینکه خودش هم داغونه اجازه نمیده دکترها بهش دست بزنن و میگه اول همکارم رو درمان کنید بعد بیاید سراغ من. اولین عکسی که آلمانی‌ها همون روز ازش گرفتن شاهکاره. یه مرد با لباس پرواز پاره‌پوره ولی با یه چهره مصمم، محکم و کاملا بی‌تفاوت. انگار که گیر نازی‌ها افتاده و اصلا و ابدا براشون تره خورد نمی‌کنه. آلمانی‌ها هری رو میفرستن به دولاگلوفت، همون مرکز بازجویی معروف نیروی هوایی آلمان یا همون لوفتوافه تو اوبرروبزل. بازجوها تمام تلاششون رو به کار میبرن تا تخلیه اطلاعاتیش کنن، اما هری طبق قانون فقط اطلاعات اجباری رو به زبون میاره، مثل نام هریدی، درجه وینگ کامندر و شماره پرسنلی 4174. افسر بازجو به جلو خم میشه و میپرسه خب بقیهش چی؟ هری خیلی خونسرد زل میزنه تو چشماشو میگه بقیهش همینه که شنیدی و دیگه کلمه از دهنش خارج نمیشه. بعد از این هری رو میفرستن به اردوگاه دائمی اسرا. آلمانی ها اینجا یه اشتباه استراتژیک و بزرگ مرتکب میشن، اشتباهی که 5 سال تمام به خاطرش خون جگر میخورن. اونا هریدی رو به عنوان ارشدترین افسر بریتانی اردوگاه انتخاب میکنن. فکر میکردن جاش قرص و محکمه، اما حساب کتابشون کاملا غلط از آب در اومد. هری ظرف 6 ماه یه سازمان مخفی و زیرزمینی خفن داخل اردوگاه راه میندازه که روح آلمانی هم ازش خبر نداشت. کار این سازمان چی بود؟ 1. جعل مدارک و پاسپورت. 2. تبدیل یونیفرم های زندان به لباس های شخصی شیک برای فرار. 3. نقشه کشی و پیدا کردن مسیرها. و شماره 4 که از همه مهمتره، تونل زدن. بالاخره تو بهار 1941 هریدی اولین فرار دست جمعی و بزرگ تاریخ جنگ جهانی دوم رو کلید میزنه. اون و 17 تا افسر دیگه موفق میشن از زیر سیمخاردارهای اردوگاه مخوف استالاگلوفت 1 رد بشن. خیال میکنید تونل رو چطوری و از کجا کنده بودن؟ از توی دستشویی و رختشویی خونه یکی از آسایشگاه‌ها. اونم بعد از 3 ماه عرق ریختن و خاکبرداری شبانه روزی. دهنه تونل درست وسط یه جنگل باز میشه و هری پیاده میزنه به چاک به سمت غرب، یعنی دریای بالتیک. اما خب شانس باهاش یار نیست و 5 روز بعد توی جاده در فاصله 100 کیلومتری اردوگاه دوباره گیر میفته و نازی‌ها دستگیرش میکنن. آلمانی ها که حسابی از دستش کلافه و شاکی شده بودن، هری رو میندازن تو سلول انفرادی، بدون کاغذ، بدون قلم، بدون هیچ وسیله‌ای، فقط خودش هست و 4 تا دیوار تیره. اما هریدی آدم قصه خوردن ناامید شدن نبود. از همون لحظه اول شروع کرد توی ذهنش کل مسیر فرار رو کالبد شکافی کردن تا ببینه کجای کار لنگیده و چرا لو رفتن. اشتباه اول، دهنه تونل یکم زودتر از خط درخت‌های جنگل باز شده بود و نگهبان‌ها از توی برجک بهش دید داشتن. اشتباه دوم، خاک و شنی که از زیر زمین کنده بودن و تو محوطه پخش میکنن رنگ زمین رو یه ذره تغییر میده. از شانس بعد یکی از نگهبانها 3 هفته قبل از فرار متوجه این تغییر رنگ میشه.
اشتباه سوم، عکس‌ها روی مدارک جعلیشون یه مقدار کج و نامتقارن چسبونده شده بود. از اون دست جزئیات ریزی که یه افسر ایست بازرسی توی بعد ظهر خلوت و کسل کننده خیلی راحت مچش رو میگیره. هری داشت تک تک این نقاط ضعف رو مرور میکرد، دقیقاً مثل یه خلبان حرفه‌ای که بعد از سقوط هواپیما میشینه جعبه سیاه رو بررسی میکنه. اون از لحظه دستگیری مجددش استارت زد و لایه لایه رفت عقب تا برسه به اولین اشتباهی که میشد جلوش رو گرفت. هنوز پاش رو از سلول انفرادی بیرون نذاشته بود که نقشه فرار بعدی تو مغزش کلید خورد. هری آدم باخت نبود، دستگیری دوباره رو شکست نمیدید، بلکه به چشم یه سری داده و اطلاعات تازه نفس برای برنامه بعدی بهش نگاه میکرد. حالا دیگه آلمانی ها اسمش رو خوب یاد گرفته بودن. سیستم اطلاعاتیشون یه پرونده ویژه و قطور براش باز کرده بود که هر سال سنگین‌تر و حساس‌تر میشد. نازی‌ها کم کم داشتن میفهمیدن با چه اعجوبه‌ای طرفن. واسه همین یه چالش استراتژیک و یه سوال بزرگ مثل کابوس سراغ اتاق فکر اونا اومده بود. چجوری میشه مچ آدمی رو گرفت که از تک تک اشتباهاتش درس میگیره و دفعه بعد قوی‌تر برمیگرده؟ و حالا آلمان نازی چیکار باید بکنه وقتی بالاخره میفهمه که اردوگاه‌های معمولی اصلاً حریف هریدی نمیشن؟ بعد از داستان اون تونل معروف، آلمانی‌ها هریدی رو میفرستن به اردوگاه خیلی سختگیرتر با چندین لایه قرنطینه و تدابیر شدید امنیتی. اما فکر کردید هری بیخیال میشه؟ اصلاً اون همه چیز رو دوباره از صفر شروع میکنه. ماه می 1942 یه مرد با کت شلوار خاکستری شیک خیلی خونسرد و پیاده از در اصلی اردوگاه میزنه بیرون. این کت و شلوار رو با کلی مکافات از روی یک کت غیر نظامی آلمانی که 8 ماه پیش قاچاقی اومده بود تو زندان واسش دوخته بودن. یک کیف دستی چرمی هم دستشه که یکی از کفاش‌های زندانی با تیکه پاره‌های چرم ضایعاتی براش ردیف کرده بود. حالا برگه عبوری که دم در به نگهبان نشون میده چیه؟ با یه ماشین تحریر دستساز جعل شده که اسرا قطعاتش رو دونه دونه از نازی‌ها کش رفتن و مخفیانه چسبونده بودنش به هم. هری برای این فرار سنگ تموم گذاشته بود. اسم تک تک نگهبان‌ها، زمان دقیق تعویض شیفت‌ها و حتی تک کلام‌ها و سلام علیک هایی که یک کارمند آلمانی تو روزمره‌اش استفاده می‌کرد رو حفظ بود. با اون زبان آلمانی فول و بی‌نقصش 4 ماه تمام روی اون بخش از اردوگاه تمرکز کرد. از ساختار دروازه و شیفت نگهبان گرفته تا کوچکترین روال‌های اداری همه چیز رو زیر ذره‌بین خودش گذاشته بود. خلاصه نگهبان به برگه نگاه میکنه، یه احترام نظامی محکم میذاره و راهبند رو بالا میکشه و هری خیلی شیک از جلوش رد میشه. 40 ساعت بعد هری سوار قطاریه که داره نزدیک هانوفر میشه، اما درست همونجا یه افسر گشتاپو، همون پلیس مخفی نازی‌ها، انگار که دقیقاً منتظر خود هری بوده باشه جلوش رو میگیره. خلاصه دستش رو میشه و میفهمن که برگه عبورش جعلیه. دوباره دستبند و دوباره همون سلول انفرادی معروف. هری باز هم میشن روی زمین و کل سناریو رو توی مغزش پلی میکنه تا ببینه کجای کار سوتی داده. نقطه شکست اول، سیستم آمارگیری و اعلام غیبت اردوگاه. آلمانی‌ها خیلی سریعتر از اون چیزی که روال اداری و کاغذیشون اجازه میداد فهمیده بودن هری نیست و آمارش رو رد کرده بودن. درس اول، برای دفعه بعد یه برگه عبور ساده کافی نیست. باید یه هویت کاغذی کامل با کلی مدرک پشتبند و سابقه طولانی‌تر واسه خودش بسازه. نقطه شکست دوم، خط راهن نزدیک به اردوگاه. ایستگاه‌های قطار اون حوالی بیش از حد زیر ذره‌بین بودن. درس دوم، دفعه بعد قبل از اینکه سوار هر وسیله نقلیه بشه باید یه مسافت خیلی طولانی‌تر رو پیاده روی کنه تا کاملا از منطقه خطر دور بشه. هری طبق معمول این اصلاحات و درس‌های جدید رو میفرسته همون جایی که بقیه نقشاش رو نگه می‌داشت، یعنی حافظه فوق‌العاده‌اش. اواخر سال 1943 آلمانی‌ها هری رو منتقل می‌کنن به اردوگاه شوبین تو لهستان اشغالی. منطق رادیکال آلمانی‌ها این بود: هرچی از سواحل بریتانیا دورتر باشه انگیزش واسه فرار کمتر میشه. خب اونا درست فکر میکردن که سواحل دیگه برای فرار مستقیم فایده ای نداره، اما درباره بقیه داستان کاملا کور خونده بودن. هریدی به محض اینکه پاش رسید به شوبین نقشه یه تونل جدید رو کشید، اما این بار از کجا؟ از کف توالت عمومی اردوگاه. چرا؟
چون این تنها ساختمونی بود که نگهبانهای وسواسی آلمانی اصلا دلشون نمیخواست برن توش و با دقت بازرسیش کنن. این تونل کثیف به طول 40 متر از زیر 2 لایه سیم خاردار و حصار پیرامونی رد شد و درست وسط یه مزرعه اون طرف دیوارهای اردوگاه سر برآورد. شب 5 مارس 1943 33 تا افسر بریتانیایی دونه دونه از این تونل زدن بیرون که حدس بزنید کی جلودار همشون بود؟ بله، خود هری پیاده راه میفته به سمت شرق، یعنی بندر دانتسیک. طبق مدارک جعلی جدیدش اون یک کارگر لیتوانیایی بارانداز بود. اما مشکل اینه که هری حتی یک کلمه هم زبان لیتوانیایی رو بلد نبود. تو مسیر یه دژبان ارتش آلمان خفتش میکنه، نگاهی به کارت شناساییش میندازه و یه جمله به زبان لیتوانیایی بهش میگه. هری که هیچی نفهمیده بود خیلی خونسرد دستش رو میاره بالا و به آلمانی میگه راستش متاسفم، من فقط آلمانی بلدم. اداره کار اشتباه کرده و کارت غلط بهم داده. من در واقع یک کارگر لهستانی ام. دژبان آلمانی زل میزنه تو چشماش و شکاک میپرسه لهستانی؟ هری هم محکم تکرار میکنه بله لهستانی. در نهایت این بلوف سنگین کلا 12 ثانیه دووم میاره و مچش رو میگیرن. هری دوباره برمیگرده به همون سلول انفرادی همیشگی. اما ذهن این آدم چطوری کار میکرد؟ نشست و کل این مسیر رو آنالیز میکنه. نقطه شکست جدید، بلد نبودن زبان هویتی که انتخاب کرده بود. درس جدید، هری آلمانی رو مثل بلبل حرف میزد، پس تمام هویت‌های بعدیش باید بر اساس زبان آلمانی ساخته میشد، نه نیاز به مسیر فرار. اون هیچ وقت اشتباه رو دوبار تکرار نمی‌کرد و این دقیقاً همون چیزی بود که اصلاً تو کت آلمانی‌ها نمی‌رفت و با 2 تا چارتای جنگیشون جور در نمی‌اومد. با این حال هری اصلاً روحیه‌اش رو نباخته بود. اون داشت تمام خطوط دفاعی نازی‌ها رو کاملاً علمی و سیستماتیک مطالعه می‌کرد. ولی خب هر بار با این نقشه و تلاش ناموفق. هر بار دستگیر شدن برای هری چند هفته سلول انفرادی هزینه داشت، اما برای نازی‌ها یه درس ابدی و دائمی بود که میفهمیدن چقدر سیستم امنیتیشون سوراخ سنبه داره. خلاصه تا بهار 1943 اوضاع اونقدر بیخ پیدا میکنه که اداره اصلی امنیت رایش توی برلین دست به کار شد و یه لیست سیاه تهیه کرد. این لیست خیلی کوتاه بود و فقط اسم افسرهای بریتانیایی توش به چشم می‌خورد، کسایی که هیچ اردوگاه معمولی تو سرتاسر اروپا حریف نگهداری ازشون هم نبود. به همین دلیل مجازات این مهره‌ها فراتر از این حرفایه. نازی‌ها دیگه سراغ سلول انفرادی معمولی نمی‌رفتن و کار از این چیزا گذشته بود. آلمانی‌ها پرونده رو از ارتش گرفتن و این بار پای ماهرترین سازمانشون یعنی SS رو برای نظارت روی این زندانی‌ها کشیدن وسط. حد زدنش هم زیاد سخت نیست. اسم وین کامندر هری هم دقیقاً صدر این لیست سیاه جدید نازی‌ها سنگینی می‌کرد. آلمانی‌ها برای اینکه یه بار برای همیشه قال قضیه رو بکنن به یه فرمول طلایی از نظر خودشون قاطع رسیدن. اونا داشتن ساخت یه اردوگاه فوق امنیتی به اسم استالاگ لفت 3 رو تو منطقه ساگان تموم میکردن. نقشهشون چی بود؟ اینکه تمام مهره‌های خطرناک و فراری‌های حرفی اون لیست سیاه رو بردارن و بچپونن تو همین یک جا. با خودشون گفتن همه رو قرنطینه میکنیم توی نقطه و تموم. اما نازی‌ها یه حماقت استراتژیک انجام دادن. اونا با این کار صورت مسئله رو پاک نمی کنن، بلکه هولناکترین نیروی کار متخصص و تیم رویایی فرار رو دو دستی دور هم جمع کردن. باورتون میشه آلمانی ها به دست خودشون خفن‌ترین جاهل‌ها، با انگیزه ترین تونلکن‌ها، مغزهای متفکر ساخت مدارک جعلی، خیاط‌های حرفه‌ای برای دوزندگی لباس‌های استتار، نقشه‌کش‌های نابغه و استادان جنگ روانی و منحرف کردن ذهن نگهبان‌ها رو که کل نیروی هوایی سلطنتی بریتانیا تو خودش داشت آوردن توی محوطه واحد. آوریل 1943 هری پاش به اردوگاه استالاگ لفت 3 باز میشه. در وهله اول نگاهی به سیم خاردارهای بلندتر میندازه، به اون میکروفون‌های پیشرفته زیرزمینی که نازی‌ها واسه ردیابی صدای حفر تونل کار گذاشته بودن و در آخر به برجک‌های دیدبانی جدید و سگ‌های هار نگهبان. بعد سرش رو میچرخونه و به زندانی‌ها نگاه میکنه. چشماش یهو برق میزنه. اون اسم تک تک اون اوجوبه ها رو بلد بود. هری ظرف 1 ساعت فهمید آلمانی ها با این کارشون چه دسته گلی به آب دادن. اونا فکر میکردن دارن یه بازداشتگاه فوق امنیتی میسازن،
اما حقیقت اینه که داشتن با دستای خودشون قطعه های یه ابرتیم رو کنار هم میچیدن. حالا فکر میکنید چی میشه اگه 600 تا مرد کله شق و متخصص، اون هم توسط خود دشمن دور هم جمع بشن و بخوان بزرگترین فرار تاریخ بشریت رو رقم بزنن؟ و واکنش نازی ها چیه وقتی 76 نفر از خطرناکترین زندانیاشون توی شب واحد غیب بشن؟ کمیته فرار داخل اردوگاه اسم خودش رو گذاشته بود سازمان ایکس. هری دی به عنوان بزرگتر و با تجربه ترین فرد تو شورای ارشد این سازمان میشینه، اما مدیریت اجرایی و روزمره کار رو میسپرن به یه افسر جوانتر به اسم راجر بوشل. راجر در واقع یه وکیل دادگستری نابغه و یکی دیگه از کله گندای لیست سیاه آلمانه که از سال 1940 کارش فقط فرار از زندانها بوده. بهار 1943 راجر بوشل یه ایده جنون‌آمیز و بی‌سابقه رو میذاره وسط. حفر همزمان 3 تا تونل غول‌پیکر به اسمهای تام، دیک و هری. برنامه چی بود؟ فرار همزمان 250 نفر در یک شب. بزرگترین فرار دست جمعی در تاریخ جنگ‌ها. هری دی هم بدون معطلی طرح رو تایید میکنه. اینجای داستان واقعا شبیه فیلم‌های هالیوودیه. 600 نفر آدم به مدت 11 ماه تمام شبانه روزی و مخفیانه روی این پروژه کار میکنن. اونا تونل ها رو تو عمق 9 متری زیر زمین، یعنی دقیقاً از زیر کف 3 تا آسایشگاه مختلف حفر میکنن تا صدا یا لرزششون به میکروفون های نازی‌ها نرسه. اما یه چالش بزرگ هم وجود داشت. این همه خاک و شن سفیدی که از زیر زمین در می اومد رو چطور باید پنهان میکردن که نگهبانا شک نکنن؟ اینجا بود که خلاقیت سازمان ایکس رو شد. اونا کیسه های پارچه‌ای مخصوصی درست کرده بودن که توی پاچه های شلوار زندانیا پنهان میشد. اسرا خاک ها رو توی این کیسه ها پر میکردن، می اومدن تو محوطه و خیلی نامحسوس با کشیدن بند جیبشون خاک ها رو روی زمین پخش میکردن و با پا مالش میدادن تا همرنگ زمین شه. به این آدم ها تو اردوگاه میگفتن پنگوئن ها. برای اینکه تونل ها هم زیر اون همه فشار خاک ریزش نکنه، اسرا مخفیانه تمام تخته‌های زیر تشک تخت خواب هاشون رو میدوزیدن و میآوردن اون پایین تا دیواره های تونل رو باش مهار و پابرجا نگه دارن و همینطور با سیمکشی هایی که از خود نازی ها دزدیده بودن کل تونل رو چراغ کشی کردن و با پم ها و دمنده های دستساز واسه خودشون سیستم تهویه ساختن. خلاصه که اون زیر یه شاهکار مهندسی به تمام معنا داشت اتفاق میافتاد. اما کار همیشه طبق برنامه پیش نمیره. سپتامبر 1943 نازی‌ها تونل تام رو کشف میکنن. اسرا مجبور میشن بیخیال تونل دیک بشن و ازش به عنوان انبار استفاده کنن. حالا تمام امیدها زوم میشه روی آخرین تونل، یعنی تونل هری. بالاخره شب سرنوشت ساز فرا میرسه. 24 مارس 1944 اسرا میرن انتهای تونل هری رو بشکافن تا برسن به سطح زمین. اما وقتی دهنه تونل رو باز میکنن یه شوک بزرگ به همشون وارد میشه، چون محاسبات یک کم اشتباه از آب در اومده بود. خروجی تونل کوتاه‌تر از چیزی که فکرشون میکردن باز شد. اونا فکر میکردن تونل پشت خط درخت‌های جنگل و تو تاریکی مطلق باز میشه، اما دهنه تونل دقیقاً 4.5 متر اینورتر درست افتاده بود توی فضای باز جلوی جنگل، اونم جایی که برجک ها قشنگ بهش دید داشتن. کمیته فرار سریع دور هم جمع میشن و میگن چیکار کنیم؟ عملیات رو بیخیال شیم؟ ولی بعد از 12 ماه خونجگر خوردن راه برگشتی نبود. اونا دل رو میزنن به دریا و تصمیم میگیرن ریسک این خطر بزرگ رو به جون بخرن. یکی یکی با احتیاط از تونل خارج میشن. 76 نفر خیلی شیک و بی صدا میزنن به چاک، اما امان از نفر 77م. موقع خروج اون یکی از نگهبانها متوجه جابجایی میشه و یهو صدای آژیر خطر کل اردوگاه و آسمون رو برمیداره. بریم سراغ هری دی. اون 7مین نفری بود که از تونل اومده بود بیرون. هری این بار با لباس مبدل کارگرهای خارجی و مدارک جعلی تو دل آلمان حرکت میکرد. تو کوله پشتیش چی داشت؟ یه تیکه نون، یه مقدار پنیر و یه نقشه قدیمی از اروپای مرکزی. باورتون میشه این نقشه رو یکی از همبندهاش که قبلا تو اداره نقشه کشی آلمان کار میکرده فقط و فقط از روی حافظش و با جزئیات دقیق روی کاغذ کشیده بود. هری خودش رو با عجله میرسونه به ایستگاه قطار ساگان و بلیت برلین رو میگیره. این بار تنها نیست، یه افسر لهستانی الاصل که آلمانی رو مثل زبان مادریش حرف میزد هم همسفرش بود. یادتونه هری تو انفرادی قبلی به این نتیجه رسید که باید با کسی همسفر شه که زبان بلد باشه.
اونا تو برلین قطار رو عوض میکنن و میرن به سمت شمال، یعنی بندر اشتتین تو سواحل دریای بالتیک، تا از اونجا با کشتی فرار کنن. اما روز اول آوریل بدشانسی دوباره سراغشون میاد. یه مخبر و آدم فروش توی مسافرخانه تو اشتتین مچشون رو میزنه و گزارششون رو میده. نوشتن جمله گشتابو دستگیرشون کرد خیلی راحته و زود ورق میخوره، اما از اتفاقی که بعدش افتاد نباید اینقدر ساده گذشت. گشتاپو هری و رفیقش رو بازداشت میکنه و اونا منتقل میشن به بازداشتگاه بزرگ تو حومه برلین. اونجا هری 6 روز تمام روبرو با همکلام با یکی از کله گنده‌ها و پرنفوذترین مدیرای آلمان یعنی ژنرال آرتور نبه قرار میگیره. نبه رئیس پلیس جناییه و اصلا تو کار بازجویی‌های خشن یا شکنجه‌های آماتوری نبود. کلاً آدم با پرستیژ و با چارچوبیه که کارش رو بر اساس اصول دقیق اطلاعاتی جلو می برد. واسه همینم خودش شخصاً مدیریت این پرونده حساس رو دستش گرفته بود. این افسر SS همه چیز رو میخواست. نام تک تک افراد، متدها، نقشه‌های دقیق و معماری زیرزمینی سازمان X، اسم جاهل‌ها، خیاط‌ها، مهندس‌های تونل و خلاصه تک تک حلقه‌های این زنجیره. توی اون 6 روز ماشین بازجویی حرفه‌ای آلمان با تمام فرمول‌های روانشناختی و تخصصیش به میدان اومده بود تا قفل سکوت این افسر رو بشکنه. اما هری هم یاد گرفته که چطور تو این سطح از تقابل خونسردیش رو حفظ کنه. اون روبروی پرستیژ مقتدرانه نازیان نشست و با یه عکس‌العمل متقابل هر بار فقط 3 تا فکت قانونی رو تکرار می‌کرد: نام، درجه و شماره نظامی. همون 3 تا پاسخی که اولین بار سال 1939 داده بود و 4 سال نیم تمام تو هر بازجویی دیگه مثل توتی تکرار میکردش. هری از همون روز اولی که پاش به زندان باز شد یه تصمیم کشنده گرفته بود. هر بلایی که سرم بیارن من این اطلاعات رو لو نمیدم و سر حرفش هم موند. دقیقاً همزمان با بازجویی هری بالاترین رده تصمیم گیری نازی‌ها یعنی شخص هیتلر داشت ابعاد این فرار مهندسی شده رو بررسی میکرد. سیستم فرماندهی آلمان که روی قانون و خط قرمزهای حفاظتیش فوق‌العاده حساس بود این اتفاق رو یه تهدید استراتژیک دید. واسه همین هیتلر برای برگردوندن نظم آهنین ارتش دستور داد با شدیدترین و قاطع‌ترین شکل ممکن با دستگیر شده برخورد کنند تا وزن قانون رایش به همه ثابت بشه. افسرهای گشتاپو هم بدون مخالفت لیست این 50 نفر رو آماده کردن و در جلسه ستاد ارتش هم هیچ کس به این تصمیم اعتراضی نکرد. اما هانریش هیملر رئیس SS ظرف 48 ساعت این دستور رو تغییر داد. یعنی لغوش نکرد بلکه اصلاحش میکنه. تصمیم بر این شد که از بین اون 76 نفر 50 نفرشون اعدام بشن. اینجوری شد که یه عملیات 10 روزه فوق‌العاده منظم و مقتدرانه شروع میشه. افسرهای گشتاپو جفت طبق برنامه تشکیلات از مقرشون میزدن بیرون، زندانی هایی که اسمشون تو لیست بود رو سوار میکردن و خیلی شیک میبردن سمت جاده‌های خلوت جنگلی. همون نقطه های نابی که قبلا روی نقش های دقیق پلیس علامت گذاری شده بود. اونجا با یه خونسردی عجیب و تسلط حرفی کار رو تموم میکردن. واسه اینکه همه چیز طبق اصول حفاظتی پیش بره و هیچ ردی باقی نمونه، جنازات طبق پروتکل سوزونده میشد و خاکسترشون توی کوزه‌های مخصوص خیلی منظم برمیگشت به اردوگاه. سیستم مستندسازی آلمان اونقدر دقیق و مولای درزش نمیرفت که واسه تک تک این کیس ها پرونده‌های قانونی بی‌نقص چیده بودن. با این گزارش رسمی و سیستمی که این افراد در حین اقدام به فرار مجدد و به خاطر بی‌توجهی به هشدارهای امنیتی مورد اصابت گلوله قرار گرفتند. حالا حتما میپرسید چرا هری بین اون 50 نفر نبود؟ یعنی آلمانی ها دلشون سوخت؟ ابداً. قضیه خیلی استراتژیک تر از این حرف هاست. دستگاه اطلاعاتی آلمان خوب میدونست که هری مهره خیلی بزرگیه. اسم اون رسما تو دفتر صلیب سرخ ثبت شده بود و لندن هم قدم به قدم آمارش رو داشت. واسه همین طراحان سیاسی رایش با حساب کتاب دقیق فهمیدن که حذف مخفیانه این آدم هزینه دیپلماتیک سنگین روی دستشون میذاره. اینجوری شد که آلمانی‌ها فرمول بازی رو عوض کردن و یه نقشه حساب شده دیگه کشیدن. صبح روز 8 آوریل یه ماشین نظامی میاد دم بازداشتگاه، هری رو سوار میکنن و با رعایت بالاترین لایه‌های پنهانکاری میبرنش سمت شمال غربی برلین. مقصد کجایه؟ یه مقر فوق سری و طبقه بندی شده که اصلا اسمش تو پرونده‌های رسمی اسرای جنگی نبود. دژ امنیتی زاکسنهاوزن.
وقتی ماشین داشت از گیت اصلی رد میشد، یکی از مسئولین انضباطی آلمان با یه خونسردی خاصی رو به همبند هری میکنه و خیلی سرد خط قرمز اونجا رو دیکته میکنه و میگه توی این مقر تنها راه خروجی که سیستم براتون تعریف کرده از مسیر دودکش کوره هاست. حالا سوال اینجاست، آیا هری که تا قبل از این در اردوگاه‌های اسرای جنگی آلمان تمام قوانین و پروتکل‌های امنیتی رو پشت سر گذاشته بود، میتونه در این مکان جدید که اساساً شرایط بسیار سخت‌تر و متفاوتی داره دووم بیاره؟ یه آدم وقتی میفهمه تنها راه خروج این زندان دودکش کوره است، دقیقاً باید چیکار کنه؟ اما بگذارید از جغرافیای مدیریتی زاکسنهاوزن براتون بگم که سال 1936 پایه‌گذاری شد. این مرکز طبقه بندی شده ویترین نظم و اقتدار آهنین آلمانه، چون مدیریتش رو سپرده بودن به حرفه‌ای ترین شاخه اطلاعاتی و عملیاتی SS، یعنی یگانهای جمجمه. سیستم لوجستیکی اونجا اونقدر بهینه سازی شده بود که ظرفیت روزانه کوره‌هاش به راحتی روی عدد 100 تنظیم میشد. اما هریدی رو نبردن تو بند عمومی، اون رو فرستادن به بخش ویژه محصور و به شدت محافظت شده به اسم زوندرلاگر آ. این بند کلن حدود 12 نفر زندانی داشت. اینا کیا بودن؟ یه مشت زندانی VIP که از نظر نازی‌ها خیلی حیف بود همون لحظه اعدام بشن، چون میشد ازشون به عنوان اهرم فشار استفاده کرد، ولی از طرف اونقدر خطرناک و مهم بودن که نمیشد توی زندان معمولی هم نگهشون داشت. در همین حین هم 3 تا دیگه از رفقای هری تو پروژه فرار بزرگ هم از قبل اونجا زندانی بودن. اما بشنوید از لیست بقیه آدم‌هایی که اونجا حضور داشتن، یعنی اسمهاشون رو بدونید مغزتون سود میکشه. تو محوطه بغلی درست پشت سیم خاردارها پسر بزرگ خود جوزف استالین، رهبر شوروی که سال 1941 اسیر شده زندانی بود. تازه این همش نیست، وزرای سابق کشورهای اشغال شده، یه افسر رده بالای ایتالیایی از تیم شخصی موسولینی و یه ژنرال ارشد ارتش سرخ هم همونجا تو بند بودن. هریدی که وارد میشه با اون نگاه تیزش تک تک آدم‌ها رو اسکن میکنه، اما اون و 3 تا رفیق فراریش تصمیم میگیرن یک کلمه هم با کسی خارج از حلقه کوچیک خودشون حرف نزنن. خلاصه تو این محوطه آدم‌هایی از کشورها و ارتش‌های مختلف دور هم جمع شده بودند که اصلاً و ابداً نمیشد رو وفاداریشون حساب باز کرد. توی چنین سوراخ موشی کافی بود فقط یک کلمه اضافه به آدم اشتباهی گفته بشه تا کل نقشه و عملیات قبل از این که حتی یه بیل خاک جابجا کنن بره هوا. واسه همین هری و رفقاش پیچیده ترین استراتژی رو چیدن. نقشه اونا باید علاوه بر نگهبانهای SS از چشم بقیه زندانیای VIP همین بند هم مخفی میمون. چرا؟ چون تو زاکسنهاوزن اگه کسی به سرش میزد فرار کنه باهاش تعارف نداشتن. تشکیلات آیین‌نامه سلول‌های ویژه رو براش باز می‌کرد. اتاقک‌های بتونی ایستاده که با محاسبات دقیق ساخته شده بودن تا فرد حتی نتونه بشینه. جالبیش اینجاست که لوکیشن این سلول‌ها دقیقاً همسایه دیوار اعدام ارتش بود. نیروهای SS هم به عنوان مجریان مصمم زندان هر زمان که سلسله مراتب اداری تایید می‌کرد، عملیات شلیک رو خیلی تمیز و بی سر و صدا پیاده می‌کردن تا نظم دژ حفظ بشه. اولین صبح حضور هری توی بخش فوق امنیتی زوندرلاگر بود. اون داشت توی حیاط کوچیک هواخوری قدم میزد که ناگهان یکی از رفقای فراری استالاگلوفت 3 رو دید. هری نگاهی به رفیقش انداخت و بعد سرش رو آورد بالا و زل زد به اون دودکشی که اون طرف حصارهای داخلی داشت دود سیاهی رو میفرستاد تو آسمون. هری یه مکسی کرد و نگاهش رو چرخون روی دیوارهای بتونی غیر قابل نفوذ کمپ. بعد سرش رو آورد دم گوش رفیقش و خیلی آروم گفت اون دودکش رو میبینی؟ سیستم اینا شوخی نداره. بهتره حفر کردن رو همین امروز شروع کنیم. و دقیقاً از هفته بعد کار رو شروع کردن. اما بینندگان عزیز، شرایط این تونل با هر چیزی که سازمان X تا حالا تجربه کرده بود زمین تا آسمون فرق داشت. دیگه نه از اون 600 تا کارگر خبری هست، نه از سیمکشی‌های برقی که دزدیده بودن. حتی دیگه پنگوئنی هم نیست که خاک‌ها رو توی محوطه غیب گم کنه. کلاً 4 تا مرد بودن و 4 تا چاقوی غذاخوری معمولی که لبش رو روی بوتون کف زندان تیز کرده بودن. شبها تو شیفت‌های 2 ساعته تونل رو میکندن و همزمان یه نفر باید دائم پشت پنجره چشم میدوزون به تاریکی تا نگهبان‌ها سر نرسن. خاک‌ها رو چجوری خارج میکردن؟ با فنجون.
هر بار به اندازه یه فنجون خاک میریختن تو جیب شلوارشون و موقع هواخوری هر دور که میچرخیدن یه ذره‌اش رو خیلی نامحسوس میریختن روی زمین. محل شروع حفاری کجا بود؟ زیر کف یه انبار چوبی متروکه که اس خیلی کم بهش سر میزد. خاک ها رو هم مجبور بودن تو همون فضای خالی زیر تخت‌های کف انبار بچپونن، چون رسما هیچ سوراخ دیگه تو کل بند نداشتن. این کندن فرسایشی 5 ماه تمام طول کشید. تو این مدت اونا هر روز صبح از لای در و پنجره تماشاگر صف زندانیایی بودن که پیاده میرفتن سمت دیوار اعدام. هر روز صدای شلیک تیربارها رو میشنیدن و هر وقت باد از سمت شرق میوزید بوی وحشتناک اون دودکش لعنتی رو با تمام وجودشون حس میکردن. اما روحی این 4 نفر عجیبتر از این حرفا بود. اونا وسط این جهنم مطلق ورداشتن روی تیکه کاغذ توالت یک کارت تبریک کریسمس دستساز درست کردن. هر 4 تاشون هم زیرش رو امضا و قایمش میکنن تا بعد از جنگ به عنوان یادگاری با خودشون ببرن خونه. بالاخره شب موعود فرا میرسه. 23 سپتامبر 1944، یه شب تاریک و کور که حتی ماه هم تو آسمون پیدا نبود. اسرا دهنه تونل رو میشکافن. یه تونل 36 متری تو عمق 2.5 فوتی زیر زمین. دهنه خروجی دقیقاً همون جایی باز شد که محاسبه کرده بودن، یعنی درست وسط یه جنگل کوچیک، اون طرف تمام حصارها و سیمخاردارها. اون 4 نفر نوبتی میزنن بیرون و پا به فرار میذارن. بینندگان عزیز، این اولین فرار موفق تو کل تاریخ اردوگاه زاکسنهاوزنه. دقت کنید، اولین تلاش نبود بلکه اولین موفقیته. اس 8 سال تموم به هر زندانی جدیدی که پاش میرسید اونجا میگفت تنها راه خروج از اینجا دودکشه. اما حالا 4 تا افسر کله شق با 4 تا چاقوی غذاخوری این ادعای پرطمطراق آلمانی ها رو رسما به شوخی بزرگ تبدیل کرده بودن. هریده این بار تنهایی حرکت میکنه. اون الان 45 سالشه و 5 سال از عمرش رو تو زندانهای مختلف نازی‌ها گذرونده، بدون مدارک، بدون پول و فقط با همون کت و شلواری که نازی‌ها برای یه طرح مبادله زندانیان که هیچ وقت انجام نشد بهش داده بودن. هری با همون لجبازی و سرسختی همیشگیش راه میفته. طرح راهبردی هریدی برای فرار یه پیاده‌روی طولانی 500 کیلومتری به سمت مرزهای جنوبی در منطقه بوهم بود. هری حالا در فضای باز آلمان قدم می‌گذاشت، اما در محاصره ساختار مقتدر و تشکیلات سختگیر رایش سوم. اما بچه‌ها یه لحظه خودتون رو بذارید جای این آدم. چه سرنوشتی منتظر مردی که از یه دژ فوق امنیتی فرار کرده، دستور اعدامش هم از قبل توی سیستم ثبت شده، ولی دوباره میفته دست آلمانی ها. اصلا چطور میشه توی اون سلول های عمودی و سخت دووم آورد؟ اونم وقتی که هر روز صبح رأس ساعت صدای پای محکم و منظم پوتین های نگهبان ها درست پشت در سلولت قفل میکنه و میدونی این حکومت تو کارش اصلا عقب نشینی نداره. روز دوم فرار بدشانسی دوباره در خونه هری رو میزنه. یه پلیس آلمانی که مراقب خطوط راهن نزدیک دهکده فلتن تو شمال برلین بود بهش شک میکنه و مچش رو میگیره. 26 سپتامبر 1944 هریدی رو برمیگردونن به زاکسنهاوزن، اما این بار مستقیم میفرستنش به سلول‌های مرگ. این سلول‌ها چی بودن؟ اتاقک‌های بتونی فوق‌العاده تنگ که زندانی فقط میتونست توی سرپا واسطه. یه دریچه باریک هم اون بالا برای تهویه گذاشته بودن. هری رو طبق آیین‌نامه با زنجیر میبندن به دیوار و روزی فقط یه بار بهش جیره میدن. دیوار اجرای احکام اونقدر به سلولش نزدیک بود که هر روز صبح صدای شلیک‌های منظم و تمام جزئیات اعدام‌ها رو با گوش خودش میشنید. یه شکنجه روانی حساب شده از طرف تشکیلات که بهت بفهمونه هر لحظه ممکنه نوبت خودت برسه. تو 2 هفته بعدی اون 3 تا رفیق فراریش هم یکی دستگیر میشن و میندازنشون تو سلول‌های بغلی. حالا اونا فقط میتونستن از لای دیوارها صدای همدیگر رو بشنون و جز این سکوت مطلق بود. تو اون لحظه های خفه کننده تک تک اون مردها تو دلشون داشتن 2 تا 4 تا میکردن که آیا امروز همون صبحیه که اس میاد سراغم تا حسابم رو تسویه کنه؟ اونا داستان اون 50 نفر فرار بزرگ رو خوب یادشون بود. خوب میدونستن رفقایی که با هم آموزش دیده بودن و خاک تونل رو قایمکی تو پاچه شلوارشون جابجا میکردن
آخرش چطور تسلیم نبوغ رهگیری آلمانی ها شدن. تشکیلات رایش اون 50 نفر رو توی موقعیت استراتژیک جنگلی متوقف کرد و با یه اصول سرد نظامی حکم قطعی حکومت رو اجرایی میکنه. اسرا قشنگ آمار داشتن دستوری که صادر شده بود یه مأموریت حاکمیتی فوق‌العاده حساس از بالاترین اتاق فکر برلینه. دستوری برای خط نشان کشیدن امنیت رایش که ماشین اداری آلمان خیلی تمیز و مقتدرانه و بدون کوچکترین تأخیری به سرانجام رسوندش. پس قشنگ درک میکردن که همین سرنوشت تلخ دیر یا زود سراغ خودشون هم میاد. فرار از اردوگاه کار اجباری چیزی نیستش که آلمانی‌ها ازش بگذرن. حکم اعدام جمع و جور و آماده روی میز اداری اردوگاه جا خوش کرده بود و مامورا فقط منتظر یه بهانه یا یه امضای آخر بودن تا کار رو تموم کنن. اما رفقا اون قرارداد هیچ وقت امضا نشد. دلیلش هم دقیقاً همون چیزی که قبلا بهتون گفتم. هریدی آدم کله گنده و دردسرسازیه. با فرارسیدن پاییز 1944 بریتانیا از طریق دیپلمات‌های سوئیس یه اعتراض خیلی سفت و سخت فرستاد برای نازی‌ها و به خاطر اعدام اون 50 نفر حسابی بازخواستشون کرد. ببینید آلمانی‌ها چقدر چرتک‌انداز و باهوش بودن که حتی لبه پرتگاه هم حساب کتاب می‌کردن. دیپلمات‌های رایش رسما به ستاد امنیت آمار دادن که حذف خلبان‌های تاپ بریتانیا اصلاً به صلاح نیست. آخه نازی‌ها داشتن آخرین روزهای بازی رو مدیریت می‌کردن و هر دو طرف داشتن واسه فردای جنگ نقشه می‌کشیدن. فرمانده‌های آلمانی قشنگ می‌دونستن هریده چه وزنه سیاسی بزرگیه. پس برای اینکه آینده خودشون رو بیمه کنن و ته بازی بازنده مطلق نباشن، ترجیح دادن با این مهره کلیدی راه بیان. اما هری که تو اون سلول نمور با زنجیر بسته بودنش، روحش هم از این بازی‌های پشت پرده خبر نداشت. اون هر روز صبح که بیدار میشد منتظر بود که بیان و کلکش رو بکنن. فوریه 1945 نازی‌ها هری رو از سلول مرگ بیرون میارن و منتقلش میکنن به بند ویژه و وی آی پی تو اردوگاه معروف داخاو. رایش روزهای آخرش رو میگذروند و همه چیز داشت مثل دومینو فرو میریخت. آلمانی‌ها برای اینکه این اسرا دست متحدین نیفتن یه ستون عجیب از زندانیای فوق‌العاده خاص راه انداختن و پیاده فرستادنشون سمت کوههای آلپ. یک کاروان باور نکردنی از دیپلمات‌ها، ژنرال‌ها، اسقف‌ها و حتی خانواده همون شخصی که قبلا نقشه ترور هیتلر رو کشیده بود، یعنی کلاوس فون اشتافنبرگ. توی اون بلبشوی اواخر آوریل 1945 کاروان میرسه به نیدردورف و اس میخواست طبق آیین نامه کل کاروان رو پاکسازی کنه تا مدرکی دست دشمن نیفته. اما اینجاست که شرف و عقلانیت ارتش کلاسیک آلمان یعنی ورماخت جلوشون قد علم میکنه. نیروهای با پرستیژ ورماخت که به فکر آینده و حساب کتاب بعد سقوط بودن تفنگ‌ها رو میکشن و مامورهای سختگیر اس رو خلع سلاح میکنن. این یعنی ماشین نظامی ارتش برای حفظ اصول و سنت‌های منگوله‌داری مثل هریدی خودی‌های تندرو رو بدجوری ضرب فنی میکنه. سرانجام روز سرنوشت ساز فرا میرسه. 4 می 1945 هریدی خیلی آروم از در هتل نیدردورف قدم میذاره بیرون. اونجا یه افسر آمریکایی منتظرش بود. افسر میاد جلو و یه نگاهی بهش میکنه و میگه وین کامندر دی. هری که قامتش رو صاف کرده بود میگه خودم هستم. آمریکایی لبخند میزنه و میگه جناب شما آزادید. هری یه لحظه بهش ظلم میزنه و خیلی خونسرد گفت بله میدونم. بعد از 5 سال و نیم اسارت و مکافات هری بالاخره آزاد شده بود. اما فکر میکنید بعد از این همه سختی رفت استراحت کنه؟ عمرن. هریدی هنوز 6 هفته از آزادیش نگذشته که نامه درخواست بازگشت به خدمت فعال نظامی رو امضا کرد. ارتش بریتانیا هم به پاس اون همه مقاومت افسانه‌ای نشان فوق‌العاده ارزشمند خدمت متمایز رو بهش داد. جالبه بدونید تو کل تاریخ نظامی بریتانیا فقط 2 نفر این نشان رو به خاطر رفتار قهرمانانه تو دوران اسارت گرفتن که یکیش هری بود. تازه نشان آلبرتش هم تبدیل شد به مدال شاهانه جورج کراس تا هری جزو معدود آدم‌های تاریخ باشه که هر دوی این افتخار رو با هم داره. اما قضیه همینجا تموم نمیشه بچه‌ها. بریم به سال 1947 یعنی دادگاه با کلاس و حساب شده هامبورگ. 18 نفر از مامورهای کله گنده و زبده کشتاپو که توی اون سناریوی فرار بزرگ دست داشتن با همون چارچوب نظامی اومدن پای میز محاکمه نشستن.
در نهایت هم دادگاه با یه روال کاملا فرموله شده و حساب کتاب دقیق حکم نهایی 10 نفر از اونها رو ابلاغ کرد و پرونده برای همیشه تموم شد. حالا حدس بزنید شاهد اصلی این دادگاه کیه؟ بله، هری دی. هری پشت تریبون دادگاه ایستاد و چشم تو چشم آدم‌هایی شد که یه روزی دستور بازجویی‌های سخت خودش تو برلین رو صادر کرده بودن. هری بدون هیچ حاشیه یا هیجانی خیلی دقیق و واضح و با همون آرامش همیشگیش تمام جزئیات اتفاقات رو روایت کرد. دقیقاً با همون خونسردی که زمان بازجویی‌های SS داشت. در نهایت شهادت هری پرونده رو به سرانجام رسوند و نازی‌ها در حالی که به سمت میله‌های زندان می‌رفتن مجبور شدن به سوالات دادگاه پاسخ بدن. حالا رفقا بیا یه لحظه استاپ کنیم و ببینیم رایش سوم تو این 5 سال واقعاً چیکار کرد. اونا کارشون رو با یه اردوگاه معمولی و استاندارد اسرای جنگی شروع می‌کنن. اما هر بار که تو نگه داشتن هری شکست خوردن بازی رو خشن‌تر می‌کردن. اردوگاه‌های سخت‌تر ساختن، قرنطینه‌های فوق امنیتی ضد فرار طراحی کردن، پای گشتاپو رو کشیدن وسط، لیست احکام قطعی حاکمیت رو فعال کردن و در نهایت رسیدن به دژ مکانیزه و فوق امنیتی که به پیشرفته ترین تجهیزات روز برای بستن نهایی پرونده مجهز شده بود. ماشین نظامی آلمان سنگین ترین و مجهز ترین پروتکل های امنیتیش رو بسیج کرد، اونم فقط واسه اسیر جنگی. جرمش چی بود؟ اینکه تن به اسارت نمیداد. ارتقای پشت سر هم این زندان ها نشون میداد که آلمانی ها چقدر روی مهندسی و کمالگرایی اصرار دارن. اونا هر دفعه با ارتقای سیستم انگار داشتن فریاد میزدن ما تا نقطه ضعف قفس قبلی رو مو به مو پیدا نکنیم و یه ساختار کاملا رسوخ ناپذیر نسازیم دست بردار نیستیم. چرا آلمانی ها نمیتونستن این فرمول رو حل کنن؟ چون اونا داشتن با متر و معیار فنی جلو میرفتن، با بتون محکمتر و سیم خاردار بیشتر. اما این قفل با کلید فنی باز نمیشد. مشکل اینه که هری دی خیلی قبل از اینکه اسیر بشه یه حقیقت رو تو ذهن خودش قطعی کرده بود. اونم اینه که تو این دنیا هیچ وضعیتی نهایی نیست و هیچ دیواری هم تا ابد موندگار نمیمونه. اینجا بحث تقابل دوتا اراده فوق‌العاده بود. از یه طرف انضباط بیرحمانه و بی‌نقص ماشین نظامی آلمان، سلول‌های انفرادی استاندارد و صدای گام‌های محکم پوتین نگهبانا که هر روز صبح رأس ساعت پشت در سلول استوب می‌کرد. و از طرف دیگه هری دی. هری به این سد محکم انضباطی به چشم یه فرمول پیچیده نگاه می‌کرد که اومده تا حلش کنه. اون به این میدون مسابقه همون پرستیژ و اراده‌ای رو با خودش آورد که سال 1918 از وسط دود و آتش کشتی جنگی بریتانیا بیرون آورده بود. همون خونسردی معروفی که تو اولین عکسش با اون لباس پرواز پاره پاره و چشم‌های بی‌تفاوتش نشون میداد ترسی از این ساختار قدرتمند نداره. ببینید دوستان، فکر نکنید ماشین نظامی آلمان با اون همه ابهت به خاطر شانس جلوش کم آورد. نه، موضوع شانس نبود. گرچه شانس هم همیشه رفیق آدم‌هایی که دست از تلاش بر نمی‌دارن. قصه اینه که هری اصلاً اسارت رو اون طوری که آلمانی‌ها قاطعانه دیکته می‌کردن تو کتش نرفت. دیوارها و سیم خاردارها فقط واسه کسایی مانع حساب میشن که اونا رو آخر خط بدونن، ولی واسه هری اینطور نبود. از همون روز اول تو استالاگلوف تا روزای آخرش تو بخش حفاظتی زاکسنهاوزن اون به این تشریفات سختگیرانه فقط به چشم چالش موقتی نگاه میکرد. آلمانی ها سیستمشون نقص نداشت، اما چیزی که این وسط بازی رو عوض کرد اون اراده ناب و تسلیم ناپذیر خود هری بود. هری دی بالاخره سال 1977 تو سن 78 سالگی از دنیا رفت. 32 سال زندگی آزاد و با عزت که به عنوان پاداش اون همه اراده منتظرش بود. دمتون گرم که تا آخر این اپیزود همراه من بودید. لایک و سابسکرایب یادتون نره تا یه ویدیوی تاریخی بمب دیگه. خدا نگهدار.